یونس برای نجات خانوادش به دل غاری رفت که ازش فقط مرگ برمیگشت. سلام به دوستان ایران جن. اگه صدای من تو این چند تا ویدیوی جدید یکم عجیب شده، آره مریض شدم. اونم نه یه سرماخوردگی ساده، کرونا فاز جدید گرفتم. واقعا داغونم کرده. خواستم بدونین اگه حس کردین صدام گرفته یا بیجونه، تقصیر این ویروسه. خواهش میکنم مراقب خودتون باشین. حتما در فضای شلوغ ماسک بزنین. شوخی بردار نیست واقعا. نذارین براتون اتفاقی بیفته. بریم سراغ ادامه داستان. سلام. راستشو بخوای اون سال 15مین پاییز عمرم بود. پاییزی که تمومش رنگ خاک داشت. برگا از درخت‌ها نمی افتادن، می سوختن. آسمون هی میخواست گریه کنه ولی صداش در نمی اومد. ما یعنی قوم آلتو توی دشتای دور افتاده میان دو کوه سرافراز چادر زده بودیم. یه ایل کوچرو که از قدیم تا حالا با بوی شیر و بز و دود زندگی میکرد. ولی اون سال خشک سالی مثل گرگ افتاد به گلمون. یکی یکی دام هامون تلف می شدن. چشمه زال سر که همیشه وسط دشت می جوشید حالا شده بود گودالی خشک پر از ترک و خاک. بابام پیرمرد سخت کوش قوم دیگه نفسش بالا نمی اومد. یه بیماری عجیب گرفته بود، مثل اینکه استخوناش یکی یکی داشتن خاک می شدن. مامانم شب تا سحر کنار آتیش می نشست، قرآن می خوند، دعا می کرد، اشک می ریخت، ولی فقط صدای سکوت می اومد. نون نبود، شیر نبود، امیدم دیگه نبود. یه شب هوا پر از بوی سرد و دود شد. ابرای تیره به جون ماه افتاده بودن. مامانم نذر کرده بود اگه بابام خوب بشه یه بز قربونی کنه، ولی بز خب دیگه بزی نمونده بود. اون شب بود که تصمیم گرفتم، با خودم گفتم یونس وقتشه که بری دنبال چیزی که مردا باید پیدا کنن. شکار یا دارو یا حدسا مرگ. آروم بی صدا چاقو و کیسه کهنه پدر بزرگم رو برداشتم. یه تیکه نون خشکم از توی تغار برداشتم و راه افتادم سمت کوههای شمال. همون جایی که از بچگی میگفتن اجنه لونه کردن، ولی من ترسو گذاشتم پشت سرم. دل آدم وقتی بی کس و بی نان بشه دیگه از هیچ چیزی نمی ترسه. راه می رفتم، سنگای زیر پام می لولیدن، صدای زوزه باد گرگ می پیچید تو هوا. اون وسطای کوه صدایی شنیدم، نه یه حیوان، نه یه باد، خشدار، انگار از ته یه چاه بود. وا رفتم ولی پا نکشیدم، قدمام محکمتر شدن. صدا از دل یه غار تاریک بود، غاری که تا حالا تو عمرم ندیده بودم، نه من نه هیچ کس از قوممون. رفتم جلو، نفسامو نگه داشتم. توی غار تاریکی مطلق بود، یه نور فقط بود، یه دونه، یه نور آبی رنگ، خیلی هم کم رنگ، انگار داشت از ته غار بالا میزد. و اونجا بود که دیدم یه موجود ترسناک با لباسای پاره پوره که چشم نداشت، صورتش صاف، انگار پوستشو کشیده بودن روی یه کاسه خالی، ولی صداش انگار همه جا میپیچید. اومدی که عهد ببندی. موندم، خواستم فرار کنم ولی گفتم تو کی هستی؟ آدمی؟ جن؟ خدا؟ اون موجود گفت ما از دیرباز نگهبان کوه و آب بودیم، از ایل تو خبر داریم، نسل به نسل زیر نظر بودین، ولی حالا تویی که اومدی. و بعد گفت بهت کمک میکنیم یونس، آب رو نشونت میدم، دارو هم یاد میدم بسازی، پدرتو نجات میدیم، اما به یه شرط، فقط یه شرط. گفتم چی؟ گفت هرگاه فرزندی از نسل تو راه دروغ و طمع پیش بگیره عهد میشکنه، اون روز همه چی از بین میره. فکر نکردم، فقط سرمو تکون دادم و گفتم باشه قبوله، قسم میخورم. همون موقع یه نور آبی قوی تر اومد جلو، صدای دورم بیشتر شد، انگار خوابم برد. ولی وقتی بیدار شدم توی دستم یه نقشه بود، یه نقشه کهنه که با مرکب سبز روی پوست نوشته شده بود، نشونه چشمه ها، داروها، رمزها. و اون روز نفرین من شروع شد. اولش فکر میکردم خیالاتی شدم، ولی اون نقشه که هنوز تو دستم بود با اون خطای عجیب و اون بوی تلخ مرکب
واقعیت و فریاد میزد. همون شب راه افتادم سمت اولین علامتی که روی نقشه بود. 3 نقطه به شکل هلال ماه و یه پلکان که رو به یه تپه خشک شده بود، جایی که سالها حتی یه بوته خارم در نمی اومد. رسیدم اونجا. خاک و با چاقوی پدر بزرگم کنار زدم. انگار زمین جون گرفت. آب جوشید، سرد، زلال با بوی سبزه های کوه. زدم زیر گریه، نه از ترس، نه از خستگی، از امید. آب رو آوردم خونه. با مامانم گفتم از زیر سنگ در آوردم. ریختم رو لبای خشک پدرم. 1 هفته نگذشته بود که بابام نشست سر سفره، آب خواست. مامانم جیغ زد، گریه کرد. تو کل قم صدای شوک گزاریش پیچید، اما من دلم پیش اون موجود بی چشم و بی صورت مونده بود. از اون روز به بعد نقشه رو قایم کردم زیر پوستینم. هر شب میرفتم دنبال علامت بعدی. با کمک اجنه یاد گرفتم که کدوم گیاه تو کدوم ماه واسه تب خوبه، کدوم شاخه خشک دوای زخم گوسفنده. همه این چیزا انگار تو گوشم زمزمه میشد. انگار یه زبون پنهونی توی ذهنم باز شده بود. به تدریج قوم آلتو بلند شد. دامها برگشتن، چشمها جوشیدن، مریضیها کم شد و من شدم یونس آبی چشم. نه که چشمام رنگی باشه، نه، ولی همه میگفتن نگاهت خنک میکنه و امید میده. اون روزا بین مردم زمزمه شده بود که اهالی روستای پایین دست ما رو طلسم کردن. حتی چند نفر گفتن موقع شب صدای وردای عجیبی میاد از تپه‌های روستا. رفتم تنهایی با دلم که پر از سؤاله. اونجا توی یه دخمه قدیمی چیزایی دیدم که هنوزم نمیتونم کامل توصیفش کنم. یه سنگای عجیبی بود که یه خطای عجیبی روش نقاشی شده بود، حک شده بود، ولی برعکس انگار اونا میخواستن چشمه ما رو دوباره خوش کنن، نه احیا. یه جادوگر پیر کهنه پوش و دندون سیاه اونجا بود. منو دید و گفت تو راه اونا رو رفتی. نادون یونس، اونا چیزی نمیدن، فقط سب میکنن برای گرفتن. گفتم تو از ما چی گرفتی جز نفرین؟ چرا ما؟ گفت چون ما آب نداشتیم، اونا داشتن. چون توی دل شما چیزی بود که سالها پیش از ما گرفته شد، عهد قدیم. نفهمیدم منظورش چی بود، ولی اون شب برای اولین بار ترسیدم. نکنه واقعا اجنه اونطوری که میگن دنبال چیزی باشن، یه چیز مهمتر از عهد. چند سال گذشت، پدرم از نو گله جمع کرد. مامانم لبخند یادش اومد و من مرد شدم. ریش سفیدای قم جلوی پام پا میشکستن، اما هنوز هر ماه یه شب میرفتم به غار. موجود بیچشم اونجا بود، هیچی نمیگفت، فقط نگاه میکرد، یا بهتره بگم حتی اسمشم نگفت. ولی من هر بار از نعمتایی که آوردن شکر میگفتم. یه شب گفتم تو کی هستی واقعا؟ اون موجود گفت من صدای عهد 1000 سالم، تو حلقه بعدی این زنجیری. فراموش نکن یونس. زندگی کردن تو قوم ما خوب شد. کوچمون دوباره رونق گرفت، دامدار شدیم، عسل ساز، گیاه پزشک، حتی از شهر میان سراغمون واسه نسخه درد و درمان. من ولی هر شب یه خوابی میدیدم، خواب یه پسر جوون با چشمای قرمز که نقشه منو از دستم میقاپه و با خنده میسوزونش. اون پسر انگار از دل خودم بود. من دیگه پدر شده بودم، 2 پسر، 3 دختر. زمان گذشت و نوه ها از راه رسیدن. یکی از نوه هام کارو یه بچه خیلی تیزهوش بود، زیاد سوال میکرد. یه بار داشتم پوستین کهنم و مرتب میکردم، از لای درز افتاد، دیدمش. پرسید بابا بزرگ این چیه؟ منم دروغ گفتم نقشه یه راه قدیمیه، دیگه به درد نمیخوره. اما چشم اون همون بود که تو خواب دیده بودم و درست از همینجا همه چی داشت آروم آروم تغییر میکرد. چند سال گذشت، من پیر شدم، دیگه کمتر میتونستم پا به کوه بذارم. فقط گاهی تکیه زنان رو عصا کنار چشمه میرفتم. اون آب هنوز میجوشید، ولی انگار صداش فرق کرده بود و یه جور ناله توش بود. کارو با چند تا از نوه های دیگم شبا یواشکی میرفتن سمت کوه. فکر میکردن من نمیفهمم، ولی بوی خاک و صدای پای بیقرارشون تا چادرم رسید. یه شب
صداشون رو شنیدم. اگه بتونیم پیداش کنیم، فقط یه بار، شاید بتونیم کاری کنیم که دیگه هیچ وقت محتاج نشیم. ثروت، قدرت، همه چی با ما میمونه. قلبم گرفت. اون نقشه رو گم کرده بودم، یا بهتره بگم دزدیده بودن، همون که زیر پوستینم قایم کرده بودم. شب کارو نیومد خونه. 2 روز گذشت. روز سوم پیداش کردن کنار ورودی غار، بیهوش با چشمای باز، ولی نه سالم. چشماش انگار سوخته بودن و لام تا کام حرف نمیزد. من فهمیدم که دیر شده. اگه فکر میکنی این فقط یه حادثه بود، نه پسرم، نه. از اون روز به بعد همه چی عوض شد. چشمه ها یکی یکی ضعیف شدن، رنگ آب تیره شد، دام بی دلیل بیمار شد، صدای پچ پچ توی باد بیشتر شد. روزی نبود که کسی از قوم نیاد و نگه یونس یه اتفاقی افتاده. رفتم به غار بعد از سالها تنها. همون تاریکی، همون صدای دور، ولی حالا اون موجود اونجا نبود. جاش یکی دیگه بود، کج و معوج، مثل دود سیاه که جمع شده باشه. و یه صدای شکسته و غم زده گفت عهد شکسته شد، فرزندی از نسل تو طمع کرد. و بعد با همون صداش گفت حالا بر میگردیم، نه برای کمک، برای تلافی. 2 شب بعد چشمه زلال سر خوش شد. چادرها یکی یکی سوختن. صدا می اومد نیمه شبا، انگار نفرین بلند خونده می شد. بچه ها، دام ها، حتی زمین، همه چیز انگار داشت فاسد می شد. کارو هم هنوز حرف نمی زد، فقط گاهی با انگشتاش هوا رو خط می کشید. انگار داشت یه چیزی می نوشت که فقط خودش می فهمه. بزرگان قوم جمع شدن و گفتن چی کار کردی؟ ما تا الان بهت اعتماد کردیم، الان چی؟ من ساکت موندم و به پاهام نگاه کردم. اون عهد رو من بستم و حالا سنگینیش روی دوشم بود. تو مغزم استخونام یخ زده بود. فهمیدم که اجنه فقط یاری نمیدادن، اونا صبر میکردن مثل سایه تا لحظه شکست. چند شب بعد اولین مرگ شروع شد. یکی از نوه‌هام ماهان تو خواب از چادر بیرون رفت و دیگه برنگشت. جسدشو پیدا کردن کنار دره، پوستش خاکستری و چشماش باز، ولی چیزی توش نبود. همه فهمیدن. ترس توی چشمای همه برگشت. سکوت توی قوم نشست. و اما دیگه میدونستم جنگ شروع شده بود. نه جنگ با نیزه و تیر، جنگ با چیزی که سالها پنهون مونده بود، با اجنه که حالا دیگه صبور نبودن. زمستون اون سال زودتر از همیشه اومد. نه اینکه برف بیاد، نه، برف دیگه نمیبارید، ولی سرما، یه سرمای بیرحم که میخزید توی استخونامون و میپیچید دور چادرامون. انگار دنبال جون میگشت. من کنار آتیش نشسته بودم، پوستین کهنه رو دور خودم پیچیده بودم و صدای نوه‌هام، صدای ناله های دام و زمزمه های بادو گوش میکردم. ولی اون شب یه چیز دیگه بود. چشمه زلال سر، همونی که سالها ازش زندگی نوشیده بودیم، همونی که از برکت عهد جوشیده بود، حالا دیگه گودال بود. نه خاک، نه آب، نه حتی بخار، فقط یه چاه سیاه که انگار تهش هیچی نیست. مردم اومدن پیشم، گفتن یونس چرا خشک شده؟ تو که گفتی دیگه آبمون قطع نمیشه. الان چند سال آب نداریم. و من نمیدونستم چی بگم که عهد شکسته شده، که اجنه دیگه پشت ما نیستن، بلکه روبروی ما واسطادن. اون شب حتی کارو هم ناپدید شد. رفتن دنبالش توی کوه، توی غار، توی دخمه های قدیمی. هیچ جا نبود. اما یه صدایی از سمت تپه شمالی اومد. نمی نالید، جیغ می زد. چند نفر رفتن دنبال صدا، ولی فقط یه چیز دیدن. یه حلقه آتش دور یه جسد سوخته. لباساش همون لباسایی بود که من آخرین بار تن کارو دیده بودم، ولی اون جسد سر نداشت. همون شب دوباره غار روشن شد، نور آبی، اما حالا تیره شده بود، مثل برق توی مرداب. رفتم اونجا با پاهام که از سرما خشک شده بود، با عصایی که دیگه بیشتر از من نفس میکشید. بالاخره بعد از چند سال توی غار یه صدای آشنا می اومد، ولی پر از خشم. گفت ما صبر کردیم یونس، تو عهد بستی، عهد قانون ماست. گفتم من بستم، ولی من که نشکستمش، فرزندم بود، نسل بعد من بود. جواب دادن
فرزند آینه پدره، نیت تو بذر توه. اون لحظه فهمیدم اشتباه من نگفتن بود، پنهون کردن. من به جای هشدار فقط حرف نزدم و سکوت کردم. خودشم فریب بود. اجنه ها که شبیه صخره بودن از دیوارا جدا شدن. یکیشون جلو اومد، بلند، با چهره‌ای که هیچی نداشت، نه چشم، نه دهن، نه گوش، فقط یه سطح صاف مثل زمین که وقتی حرف میزد انگار از دل خودم صداشو میشنیدم. گفت عهد شکست، حالا چیزی که دادیم پس میگیریم و بیشتر. من زانو زدم، هر چقدر التماس کردم، فریاد زدم، فایده نداشت. گفتم بذارین فقط بچه هامو نبرن، نوه هام، تقصیر من بوده. گفتن از تو شروع میکنیم ولی به تو ختم نمیشه. چند شب بعد بارون شروع شد، اما نه بارون آب، بارون خاکستر. آسمون خاکستری شد، قم یکی یکی تاریک. دام ها افتادن، زنا توی خواب جیغ می زدن، بچه ها بی صدا مریض می شدن. و اجنه حالا دیگه پنهون نبود. توی سایه شب بین درختها لب چشمه های خشک می چرخیدن و زمزمه می کردن. اسمامونو می گفتن و جونمونو می گرفتن. هر اسمی که می گفت روز بعد یه جنازه کنارش پیدا می شد. نوه دیگم رها شب از خواب پرید و گفت بابا جون صداشونو شنیدم، گفتن که میان و آخرین قلب روشن و خاموش میکنن. اون شب تصمیم گرفتم واقعا دیگه نمیتونم نگاه کنم، باید کاری میکردم. رفتم سراغ دخمه قدیمی، همونی که جایی که اون جادوگر رو سالها پیش دیده بودم. اون زمان من جوون بودم، اون پیر، و حالا من پیرم و اون دیگه مرده. ولی رو دیوارای خونش چیزایی نوشته بود، هشدارایی که من نفهمیده بودم. همون جایی که نشسته بود نشستم، یه حلقه درست کردم، پوستینمو در آوردم، نقشه سوخته رو باز کردم، شروع کردم به گفتن همه چیز. اگه هنوز چیزی از عهد باقیه، اگه هنوز راهی هست، بیاین از من بگیرین، ولی بذارین بچه هام بمونن. اون شب خواب دیدم همون موجود بیچشم اومد و گفت نه به خاطر تو، بلکه برای اونایی که هنوز قلبشون نجیبه یه فرصت هست، فقط یه فرصت میدم، اما فقط یکی. صبح بارون بند اومد، آسمون کم رنگ، یه چشمه کوچیک جوشید، ولی من دیگه نمیتونستم از جام بلند شم. اجنه ها رفتن، یا شایدم عقب کشیدن، ولی نه برای همیشه. فقط یه هشدار بود، فقط یه تلنگر، و من نشستم، نوشتم داستانم و عهدم و اشتباهم. و این قصه حالا تو دهن قوم ما میچرخه. بعضیا باورشون نمیشه، بعضیا میگن یونس دیوونه شده بود، ولی تو که داری این داستانو میخونی، اگه یه روز صدایی از غاری شنیدی، اگه نقشه‌ای دیدی یا نوری دیدی که دو دل تاریکی چشمک میزنه، بدون هر عهدی یه قیمتی داره. قصه یونس قصه یکی دو شب نیست، این یه بندیه که ریشش تو خون آدمه، تو خاک کوه، تو نفس اجنه است. این چیزی که اون جوون دید، اون موجود بیچشم از جنس جنای خاکی نبوده، نگهبانهای پنهانه، اجنه کهن که بهشون میگن عهدبندها. اینا حافظه تعادلن بین دنیای ما و دنیای خودشون. هر جا که مرز میلرزه اونا ظاهر میشن. یونس بی خبر از همه جا رفت به دل مرز. با کی؟ با اونایی که با یک نگاه روح از تن میکشن. اما چون نیتش پاک بود، نخواست قدرت واسه خودش باشه، بلکه واسه نجات ایلش باشه. اجنه هم بهش رحم کرد. اما اینو بدون، هیچ عهدی با اجنه بی قیمت نیست، حتی اگه جن خندان باشه، حتی اگه دست یاری دراز کنه. یه جایی یه کسی باید تاوان بده بالاخره. اجنه حافظن، نه مهربون. اونا نقشه‌ای که دادن، اون رمزی که یونس تو ذهنش شنید، اون مال ما نیست، مال جهانیه که با طلسم و سوگند ساخته شده. ولی وای به حال کسی که عهد رو بشکنه. اون نوه یونس فکر میکرد میتونه راهو بدون پرداخت بها بره، اما نمیدونست عهد اجنه با خون بسته میشه و با خیانت، با خشم شکسته میشه. چشمه ها خوش شدن چون دروازه قدرت بی اجازه باز شد. بیماری برگشت چون اجنه
دیگه نگهبان نبود، بلکه قصاب انتقام شد. اون موجود بیچشم هنوز اونجاست، هنوز تو دل کوه منتظره. هر وقت با کسی با طمع بیاد باهاش حرف میزنه. داستان امشبمون هم تموم شد. یادتون نره این ویدیو رو لایک کنید و حتما کانال ما رو سابسکرایب و نظر خودتون رو هم درباره این داستان ها و ویدیوها برامون کامنت کنید. خدا یار و نگهدارتون.